دومولو حکمت‌الله تاجیک‌آبادی یکی از مشهورترین از روحانیان سنتگرای تاجیکستان شام 13 اپریل در پایان روز اول ماه شریف رمضان در سن 80 از عالم چشم پوشید. در این باره در فیسبوک ژورنالیست نیلوفر عزیز و فضل الله اودینبکوف خبر دادند. درباره سبب مرگ روحانی شناخته خبری تا حالا دسترس نشده است. برخی کاربران نوشتند که روز 13 اپریل او را صحت و سلامت دیده بودند و خبر مرگش برایشان خیلی ناگهانی بود. دومولو حکمت‌الله سال 1941 در ناحیه تاجیک‌آباد وادی رشت به دنیا آمده تمام عمر در همینجا به سر برد. او تعلیمات اولیه یا ابتدایی دینی را در دوران شوروی سابق در نزد مولا نعمت‌الله، دومولو جوربک غرمی، دومولو نظری، دومولو خوجه کلابی، دومولو شیرعلی اندیجانی گرفته بعداً در نزد مولوی هندوستانی تحصیل کرده است. دومولو حکمت‌الله با اون که در وادی رشت یک پایگاه اصلی مخالفان سالهای 90 زندگی میکرد، در کشمکش‌های سیاسی و مذهبی دوران جنگ شهروندی از حکومت جانبداری کرد و مردم را به قطع مخالفت مسلحانه و آشتی با نیروهای حکومتی دعوت میکرد. دومولو حکمت‌الله در نزد راهبران سیاسی حکومت امروزه از جمله در نزد پرزیدنت تاجیکستان امام علی رحمان و نزدیکان او از احترام ویژه برخوردار بود و امام علی رحمان ضمن سفرهای کاریش به وادی رشت معمولاً به خانه این روحانی معروف تشریف می آورد و از او زیارت می کرد.